ما اسدالله امیری هستم، یکی از پناهندگان هزاره از افغانستان در اندونزی. پناهجویان در اندونزی از سال 2012 تا حالا بلا تکلیف و یک آینده نامشخص زندگی میکنند. اما پناهجو کسیه که به خاطر نداشتن امنیت جانی، شکنجه ها، آزار و اذیت، تعصبات قومی، زبانی، مذهبی و جنسیتی مجبور میشن که کشور خطر کنه، بره به یک کشور دیگری زندگی کنه. و تعداد نزدیک به 14,000 انسانی که در شرایط بلا تکلیفی و اسفبار در اندونزیا زندگی میکنه، همه پناهجو و پناهنده به شمار میاد. پناهجویان در اینجا از کوچکترین حقوق انسانیش برخوردار نیسته. پناهجویان در اینجا اجازه کار، سفر، داشتن حساب بانکی، حتی یک سیم کارت اجازه نداره بگیره. شرایط ازدواج را ندارن و همچنین امکانات تحصیل نداره. پناهجویان در اینجا توهین شدن، تحقیر شدن، شکنجه شدن، دچار امراض گوناگون کردن و پناهجویان اکثرا افسرده شدن و تعدادی هم جان خود را از دست دادن، تعدادی هم مجبور شدن دیپورت کنن. پناهجویان افغانستانی در حالت قرار دارن که هیچ تضمینی وجود نداره که یک ارگانی یا یک دولتی در افغانستان از اینا حمایت کنه و امنیتی از اینا را تأمین کنه و اینها دلایلیه که پناهجویان افغانستانی هرگز نمیتونه به کشورش برگرده. تا هنوز 13 پناهجو یا پناهنده در اندونزی خودکشی کرده از سال 2014 تا حالا. مشکلاتی که خود پناهجویان در اینجا روبرو بوده و مشکلاتی که خانواده هایش در افغانستان داشتن، اینا باعث شدن که پناهجویان در اینجا افسرده شوه و در حالت روحی روانی بدی قرار بگیره و همینا باعث شده که تعدادی از پناهجویان دست به خودکشی بزنه و تعدادی هم اقدام به خودکشی و خودسوزی کنه. از او جمله چند روز پیش دو تن از پناهجویان هزاره در اندونزیا جان خود را از دست داد. یعنی در ظرف 24 ساعت ما دو تا پناهجو را از دست دادیم در اینجا. این شرایط نامعلوم و اسفباری که پناهجویان در اندونزیا روبرو بوده، قربانی های زیادی گرفته. در اندونزی دو ارگان که در قبال پناهجویان مسئولیت داره، UNHCR سازمانی که مسئولیت بررسی پرونده های پناهجویان و تأمین امنیت پناهجویان داره، و سازمان IOM مسئولیت ارائه خدمات صحی و همچنان خرج و مخارج پناهجویان داره، که متاسفانه در این قسمت هر دو ارگان کوتاهی داشته و به پرونده هایش رسیدگی نشده. پناهجویان تقاضا و درخواستش از ارگانهای مسئول اینه که به وظایفش آنطوری که شاید و باید باشه عمل کنه و به صورت انسانی کار کنه. پناهجویان امیدواره که ارگانهای مسئول بیشتر و به طوری بهترتر به وظایفش عمل کنه و توجه جدی نسبت به پناهجویان در اندونزی داشته باشه. به عنوان یک مهاجر افغانستانی از دنیا ما ایره درخواست داریم که به وضعیت پناهجویان در اندونزی تمرکز بیشتری داشته باشند. پناهجویان افغانستانی در اینجا کاملا در حالت روانی بدی به سر میبره. اینا خانواده هایش در افغانستان در خطره و خود اینا در اینجا در شرایط بلا تکلیفی در مدت طولانی زیاد زندگی کرده و تقریبا کم کم از طرف UNHCR IOM ناامید شده و تنها امیدش کشورهای مهاجرپذیره که به اینا توجه کنه و برای اینا اسکان بده. که متاسفانه ما در اندونزی تحت سانسور رسانه‌ای قرار داره. هیچ گونه مدیا یا رسانه‌ای از ما حمایت نکرده و صدای ما را به جای نرسانده.
بنابراین ما چند بار طوفان توییتری ایجاد کردیم و حالا هم در شروف یک طوفان توییتری دیگه هستیم که هشتگی که پناهجویان در اندونزیا برای این بار براه انداخته help refugees underscore اندونزیا هست. ما امیدواریم که تمام مردم در سراسر دنیا به این کارزار توییتری بپیونده و از این هشتگ حمایت کنه تا باشد که صدای ما به گوش دنیا و جهانیان برسه.